کمال اکنون سزاوار یک قهوه شدی. تشکر اکا. نیلگون مرا میفهمد، به من باور میکند. چیزی که از دلم گذرد او همانا درک میکند. گفته فکر میکردم. سوزن آمدن نیلگون را از کجا فهمیده باشد نمیدانم، اما به نزد نیلگون رفته، سخنهای در دل داشتهاش را یک یک گفته است. نیلگون باشد ترسیده است. نمیترسد اکا، نمیترسد، راست میستد. اگر مرا دوست دارد باور کرده قامتش را راست نگاه میدارد. مرا با فرزندانم امتحان نمیکند. این قدر سال باز مرا نمیدونه، نخود من فرزندانم را زیر خطر گذارم. فرزند انسان هم دوست می‌دارد و هم می‌ترسد. از گم کردن می‌ترسد. لایق شدن نمی‌تواند گفته می‌ترسد. پس از سالهای دراز یافتن باز گم می‌کنم گفته می‌ترسد. من امروز به سخنان میر طاقت کردم، او هم طاقت می‌کند. پسرم نزدم ایستاده، ما به تو بر این پدر احتیاج نداره میگوید. این رو بینید؟ مین بعد از ما دور شو میگوید. من با آنها مشغولم. به این همه تاب آوردم، او نیز باید تاب بیارد. اگر من با امید روزهای نیک طاقت کرده باشم، وی هم باید طاقت کند. در مقابلم نه، باید در برم ایستد. وگرنه معلوم است چی میشود. سببگور همه‌اش آن همین است. با همه بلاها آن همین باعث است. خسته شدم مردم، ولی همش خوب است نیلگون. بیچاره ها رو که این چیزها رو میدیم گفتم، خیلی خرسند شدند. یک ماشین بارکش هم پیدا کردم، به خانه هاشون میبرم. کم بغل ها این چیزها رو گرفته بسیار خرسند میشوند. خیلی کار خوب کردم؟ البته کاری خوبتان با این لباسینه شما رو 20 سال جوان کرده است. خیر، اکنون به استانبول میرم، باید زیباتر شوم. چی قادر نیست؟ قادر اینجا بیا. همتان را یک جای دیده تمام خستگی هم دور شد. اکنون مثل ملکه ها زندگی میکنی خواهر جان. از پلیس یگان خبر است؟ آن آدمان یگان چیز گفتند؟ آن لعنتی ها را حبس کردند. شما در استانبول دور از خطرید. پسرم همش انا همین. اکنون شما یک عائله مستحکم شوید بس. میفهمید جیانم؟ تو دیگر در این باره نپرس، خواطر نشو. امروز با یک پیاله چای 12 لیره داد. برای همین عصبی است. بیگاه به کارگاه دوزندگی رفتم، دیدم که دخترها خیلی خوب کار میکنند. میگویند که خوبی که ابای نیلگون کردن، از پدر و مادرهایمان ندیدیم. همشون رو به مراسم نکاح دعوت کردم. کار درست کردم ها؟ نیلگون؟ ها، در واقع تاریخ توی را معین کردید؟ نیلگون جواب ده، معین کردید؟ نه حالا انیق نکرده ایم. مایلش هیچ گپ نه. شما اول از نکاح گذارید، انا بعد آن شما را زندگی خوش انتظار است. باور کنید. طبی من هم خیلی بالیده شد. خود را به هر چی عادت نکنانید تقا. این حیات چی روزها را به ما نصیب میگرداند نامعلوم است. قادر، در اینجا کارم خیلی کم مانده است. حل میکنم و راست نزد شما میروم. به شما نشان میدم که در استانبول چگونه باید زیست. تا آمدن من خود را احتیاط کنید. خوب؟ ها قادر، از کبوترات خواطر نشو. همش خوب است، یگان مشکلی نیست. خیر، پگاه با صحبت میکنیم. خیر، شبی خوش. شبی خوش. شبی خوش تقا.
خیر، من هم خواب میکنم. خوابم اومد. خوابی خوش مادر جان. شبی خوش. بین تو و تقایم یگان مشکلی است؟ البته نه حسرت. با مادرم چی شده است؟ بارها پرسیدم ولی چیزی نگفت. من این رو به کودک چقدر میفهمونم. در حقیقت مردی زیبایم. بسیار خوب شد. لبنجیم. تو این وقت چرا پلیس تو رو دستگیر نکرده است نفهمیدم. اما هرگز آرزو نکن که لباسایم را جمع کرده به استانبول میروم. تو دیگر عضو این عائله نیستی. قادر جان من دمت را گیر به من افسانه نقل نکن. فهمیدی؟ هرگز به استانبول نبیا. خیر از ما دورو به خدا نزدیک باش. قادر من این قادر لعنتی را